بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محصولین عزیز خوش آمدید به لکچر هفتم اپراتینگ سیستم. ما شما هنوز 6 لکچر خواندیم و لکچر پریویس لکچر که بود ما شما فیکس پارتیشن و مولتی پروگرامینگ ویت وریبل پارتیشن خواندیم که وقتی که یک پروسس یا یک پروگرام از هارد دیسک لود میشه ریم چی رقم تقسیم میشد او را ما شما خواندیم. دو فهمیدیم که مشکلات چی بود که دو اکسترنال فرگمنتیشن مشکل است، دو که است اینترنال فرگمنتیشن مشکل است، دو که است limitation in the size of process و limitation in number of process. این مشکلات بود و انشاءالله ما شما که پیجینگ شروع کردیم بین این مشکلات هم انشاءالله حل پیدا میشه. امروز پیش میریم بخیر. درس ما شما مربوطی مو هست که تایم شیرینگ یا ملتی تاسکینگ آپریتینگ سیستم است. یک نام است، یک چیز است. Time sharing, also called multitasking, is a logical extension of multi-programming. Multiple jobs are executed by the CPU. Switching between them in the switches occurs so frequently that the user may interact with each program while it is running. اصلا ما شما فکر میکنیم که وقتی که تایم شیرینگ آپریتینگ سیستم باشه یوزر که هست کدام پروگرام که رن میکنه این سی پی یو خودشان بسیار زیاد یا اگر بگویم با تیزی این سی پی یو سویچ میشه. سویچ مین کمی وقت به یک پروگرام میتا، کمی وقت به دیگه پروگرام میتا و این بسیار فریکونتلی کار میشه. یوزر که هست همراه پروگرام که اینتراکشن میکنه این فکر میکنه که این پروگرام رن است و هر پروگرام که هست در حالت رنینگ است. حالا که قسم نیست. اگر سی پی یو یک سی پی یو باشه، سی پی یو هدف ما پروسسور است. اگر یک دانه باشه این فریکونتلی سویچ میشه. مثل که شما وقتی که گرمی باشه و پکر شما چران میکنین بکاپ میبینین بالا شما فکر میکنین که کلشان که هست پره هست یعنی wings of the fan و بعضی اگر ما فکر میکنین این چیز نیست اینجا سیاست این بخاطر که بسیار زیاد تیز است. یعنی مکسیم سی پی یو اقل زیاد سویچینگ میکنه. شما که هر پروگرام استفاده میکنین دیگه پروگرام سی پی یو بیرون میکنه، این پروگرام در سی پی یو داخل میکنه بخاطر از او که او کار شد و ما شما نمیفهمیم چون سی پی یو در نانو سکند کار میکنه که یک سکند که است 1 بیلیون نانو سکند میشه، میلیون هم نی بیلیون نانو سکند میشه. بسیار تیز است. ما شما نمیفهمیم اقل زود کار میکنه سی پی یو که ما فکر میکنیم که همه پروگرام که است او داخل سی پی یو هست. حالا که قسم نیست. همه پروگرام که است در می باشه کدام پروگرام که شما دو کار میکنید در سی پی یو میره. اینجا سوال پیدا میشه برای شما میگین که ما مثلا در ورد کار میکنیم و ما که هست اوجا یک موزیک بران کنیم آره خونیم دو کار میشه. اگر شما در ورد کار میکنین و اوجا که هست یک موزیک که هست او هم ران میشه و در این صورت که هست باز شما چی میکنید؟ ای شما فکر میکنین که مثلا این خواردوران است. اصلا این قسم نیست. وقتی که شما موزیک پلی میکنین و در ورد هم کار میکنین در ورد که یک تایپ یک چیز شما کی را پرس میکنین این چقدر زیاد وقت میگیره؟ در مایکرو سکند میگیره و سی پی یو در نانو سکند کار میکنه. در او وقت موزیک که هست او بیرون میشه استاپ میشه و این میره ممتا شما میگین که موزیک خود استاپ نمیشه او خود حالت رنینگ است. حالا کدام موزیک که ریکارد شدگی هست او خوب که هست یک صدا و مثلا اونجا که صدا می باشه یا دیگه چیز می باشه او بسیار بدتیزی با اپراتینگ سیستم یک زود میره و اپراتینگ سیستم بیرون از می باشه یا سی پی یو یک زود میره بیرون میشه که شما هیچ فکر نمیکنید که استاپ هم میشه. حالا که او استاپ میشه اگر یک پروسسور باشه. سیاستا اینجا میگم براتون که the rapid switching back and forth of the CPU between program is called pseudo parallelism. ایره میگه سیدو پراللیزم که بیک اند فورت که هست پیش و پس اینمی زود که سی پی یو که هست برای یک پروگرام داده میشه به دیگه پروگرام داده میشه. اینمی حالت میگه سیدو پراللیزم برشان میگه. سیاستا as the system switches rapidly from one user to the next, each user assume that only he is using or she is using the system. شما مطلب یک قسم یوزر فکر میکنه که صرف و صرف ما استفاده میکنیم از این دیگه کس نمیکنه همین که زیاد نفر از استفاده میکنه. سیاستا but in actuality CPU is sharing its time with all the users. CPU که هست امو تایم خود شیر میکنه همراه دیگه چی؟ یوزر هست. سیاستا اوکی
انشاءالله ما شما که وقتی که با تایم شیرینگ اپراتینگ سیستم که پروسسورات زیاد باشه دو که رسیدیم بخیر این کنسپت دیگه کلیر میشه. خب اینجا شما ببینید در تایم شیرینگ اپراتینگ سیستم اینجا برایتان یک اگر بگوییم بسیار وضاحت برایتان چی کده که تایم شیرینگ سیستم are sophisticated این بسیار مغلق است. sophisticated mean مغلق. A time shared operating system uses CPU scheduling and multiprogramming to provide each user with a small portion of a time shared computer. ये कैसे ये scheduling इंशाल्लाह ما شما تنوز نخواندیم. scheduling بخیر شروع کردیم باز براتون معلوم میشه که scheduling چی رقم یک CPU چی رقم schedule شو شیر شو. شما میبینید اینجا یک یوزر ورد هم اوپن کرده و از طریق ایمیل برشان ایمیل میاد و اینجا کیسه وب براوزر شاید شما یوتیوب و ویرم میبینید. همه اپراتینگ سیستم یک قسم منظم میکنه که سی پی یو یک سی پی اس کم وقت برای میتا کم وقت برای میتا کم وقت برای میتا و همه در حالت رنینگ است. و باز ما شما چه قسم فکر میکنیم؟ ما شما فکر میکنیم که همه در پروسسور است. الان که در سی پی یو در پروسسور at the same time all program نمی باشه. if in case if there is a single processor اگر سینگل پروسسور باشه باز همه اونجا نمی باشه. سیاسا یک دانه می باشه at a time چند می باشه؟ یک دانه می باشه. اوکی سو مولتی پروسسینگ که هست اینجا برایتان میگه که the multi processing let me pick this one system that have more than one CPU آله ببینید شما are called multi processing system یا multi processor system. اگر یک تا CPU زیاد باشه در کامپیوتر ما شما نشی میگه ای کور i5 است ای کور i3 است ای کور هر کور یک پروسسور است اصلا یک بودش یک پروسسور است. ای باز multiple program at the same time the processor may bash. So in multiprocessing system CPU share the computer bus in sometimes memory in IO devices. جایسا buses او امی IO devices ای که هست امرای چی شیر میکنه بس مطلب چی هست مکابل است که مادر بورد است و IO device input output input output device سه است ایرش میکنه شیر میکنه. سی پی یو که هست مثلا سی پی یو است یک پورت که شما اوپن میکنید به یک سی پی یو میره و شما که هست مثلا میوزیک اپلای میکنید به دیگه سی پی یو میره. شما مثلا یک از اینترنت چیز دانلود میکنید و به دیگه سی پی یو میره. در این حالت که هست چون آل ما شما با بسیار تیز کامپیوتر ضرورت داریم نمبر اف سی پی یو که هست و کامپیوتر اینکریز شد. سیاسا اوکی سو مولتی پروسیسور سیستم سه اینجا بیسان مولتی پروسیسورز systems are more reliable in fast as compared to the system that cannot do multiprocessing. ای بسیار ریلایبل است. ریلایبل است اگر یک پروسسور که است یک کور خراب میشه کارش دیگه کور رو میکنه پیش میبره. مثل که در کامپیوتر اگر شما دین در دسکتاپ کامپیوتر که است دو تا رم میباشه یک رم خراب میشه دیگه رم کار میکنه. The speed up ratio with n processor is not n but less than n. When multiple processors process the tasks then many overheads are to be catered in order to keep the process working correctly. So this catering of overheads lowers the expected result. هدف از چی است؟ ساده براتون میگه اگر 5 تا پروسسور باشه n mean any number it could be any number. اگر 5 تا پروسسور باشه پیش که یک پروسسور یک کار میکرد 5 پروسسور که هست مثلا شما اگر در 5 ضرب کنید مطلب 25 میشه 25 تاسک نمیتونه که at the same time پیش ببره از که کم میشه به خاطر از که اینجا اوورهید کرییت میشه. اوورهید نیست که این جاب هم باید دیستریبیوت شود. وقتی که یک جاب کرییت میکنید شما با کدام پروسسور بره خب باید تقسیم بندی شود. نمیره میگه ای چی میکنه اصلا کیترینگ چی رو میگه امو غذا سپلای رو میگه اینجا که هست باز اونمو تقسیم بندی کمی وقت میگیره. بعض امو است که مو expected result مثلا هدف می است که یک کار که پیش در یک سکند میشد در یک سکند و شما که هست میبخشین در 5 سکند میشد یک کار پیش که هست مثلا در 5 سکند میشد سه هست یک دقیقه در 5 سکند یک کار میشد و شما در او کامپیوتر 5 تا پروسسور نصب کردین یا کور i5 است و شما فکر میکنید که باید در یک سکند شو نه این شاید در 1.5 سکند شو به خاطر اینکه اوج تقسیم بندی کار که میشه این کمی وقت میگیره امو expected result که هست سوورا کم میکنه. مطلب این است که امو ریشیو باز کم پایین میاد سه است او قسم نمیباشه. شما اینجا ببینین که multiprocessor systems are reliable in the sense that system will not halt or crash on a failing a processor but will only slow down the speed. هدف این است که اینجا شما دو پروسسور است
یک کوری جهاز و اینمی که است وردم و ایمیل هم است و براوزر هم است آنتیویروس هم ران میشه. اینمی دو تاسک برای زی پروسسور داده شده، اینمی دو تاسک که است برای زی پروسسور داده شده. اپراتینگ سیستم تقسیم بندی میکنه کرنل. باز انشالله ما شما میخوانیم اسکیجولینگ شروع کردیم باز میفهمین شما. خوب حالا اگه اینمی پروسسور که است یا اگه فیل شوه سیستم تان فیل نمیشه امو که است but will slow down the speed. اینمی دو تا پروگرام که است ایجامیه و ایجامیه طبیعی است که کار کم سپیدی کامپیوتر سلو میشه اون تا کامپیوتر تان که است مکمل خاموش نمیشه. هدفش اینی است ایرریلایبل است. اگه یک پروسسور کار نمیکنه میشه که دیگه پروسسور شما او را بس بجای از دو پروسسور اتوماتیکلی اپراتینگ سیستم تاسک به دیگه پروسسور روان میکنه و بعد دیگه پروسسور کار پیش میبره. دا ایجا باز د مولتی پروسسینگ که است بدون او است که یک سیمتریک است یک اسیمتریک است. شما اینجا میبینید سیمتریک و خب میباشین ای که هست پس از او graceful degradation چی را میگه the ability to keep providing services even when hardware failure occurs is called graceful degradation. graceful degradation را میگه که وقتی که یک هاردویر فیل میشوه با وجودی که یک هاردویر فیل شوه خو سیستم برایتان که هست سرویس میده. ساده مثالش اینمی است که مثلا دو پروسسور در کامپیوتر باشه یک پروسسور کار بانه بعض همون دیگه پروسسور کار زورا پیش میبره اینمی حالت graceful degradation میگه. و fail soft چی رو میگه system that are designed for graceful degradation are called fail soft. همون سیستم که graceful degradation خاصیت داره اینمی سیستم fail soft میگه. کلیر شد هدفتان چی کنسپتان کلیر شد. graceful degradation او حالت میگه وقتی که یک هاردویر اگر فیل میشوه امو هاردویر که فیل میشه کارش به دیگه هاردویر داده میشه. مثلا اگر دو تا رم باشه یک رم فیل شوه امو دیگه رم کار پیش میبره. یا در کامپیوتر که است دو لاود اسپیکر است یک لاود اسپیکر فیل میشه دیگه لاود اسپیکر که است او کار میکنه. اینمی حالت graceful degradation میگه و امو سیستم که با graceful degradation دیزاین شده باشه او را میگه fail soft. There are two techniques that are mostly used in multiprocessing system. دو تکنیک است. یک میگه symmetric multiprocessing دومیش میگه asymmetric multiprocessing. سه است symmetric و asymmetric multiprocessing. Now symmetric کدام multiprocessing میگه این کدام حالت است. symmetric رو میگه in symmetric multiprocessing each processor runs a copy. ما براتون ساده میگیم اگر مثلا دو تا پروسسور باشه سه است یک دو این پروسسور هم کاپی اپراتینگ سیستم ران میکنه و یک چی که پروسسور یک کاپی اپراتینگ سیستم ران میکنه. این جدا کار میکنه برای نمیم که است تاسک داده میشه برای زیم تاسک داده میشه. خود یک مشکلی است که اگر شاید برای نمی پروسسور که است چی که هست با یک پروسسور شاید لود زیاد داده شود چندین تا تاسک برای زی پروسسور میاد و با این پروسسور شاید یک تاسک به اینجا کمی لود سر یک پروسسور زیاد میشه سر یک کم میشه. مطلب یک کنترولر پروسسور نیست که ایره کنترل بکنه. ایره میگه سیمتریک و دیگه اسیمتریک است. in asymmetric multiprocessing each processor is assigned a specific task. Processor that controls the system is called the master processor and it gives instruction to the slave processors. So in asymmetric multiprocessing we have master slave relationship. ये قسم است که مثلا ما شما داریم سه تا پروسسور داریم. اگر سه تا پروسسور داریم مثلا یک پروسسوری هست یک پروسسوری هست و مثلا یک پروسسوری است. دی سه تا پروسسور یک پروسسور که هست او چی است او ماستر می باشه او منیجمنت میکنه. مطلب اپراتینگ سیستم امر یزی پروسسور می باشه و این تاسک هم تقسیم میکنه کم یک تاسک برای زی میته یک خود میکنه یک برای زی میته. این نشود دی خوبی است که یک پروسسور اورلود نمیشه. مطلب دی که است یک ماستر پروسسور می باشه که دیگه پروسسور کنترل میکنه و دو ماستر که است د سیمتریک ماستر پروسسور نمی باشه. صحیح است. اوکی distributed system چی میگه. distributed system distribute jobs or computation among several physical processors. So several processors interacted with each other by communication network form a distributed system. yes این قسم می باشه که یک کامپیوتر امر دیگر کامپیوتر امو تاسک شیر میکنه. ساده مثالش است اگه شما ببینید یوتیوب که ما شما اکسس میکنیم شما چه فکر میکنید اونجا یک کامپیوتر است یا یک سرور است. یوتیوب که است اونجا اینقدر ویدیوها که در یوتیوب پلی میشه در یک دقیقه در یوتیوب صرف 400 ساعت ویدیو اپلود میشه.
علی ویو خوبان ویو خود میلیون و بیلیون است. علی یک کامپیوتر میتونه که رن بکنه بسیار سخته. او چندین تا کامپیوترها هست سرور است که او سرورش همو پاور خود شیر میکنه امرا یک دیگر. این باز چی میگه؟ دیستریبیوتد سیستم برشان میگه. سه در دیستریبیوتد سیستم ای هست که باز دو قسم است یا دو اسکیم ای فالو میکنه. یکش میگه تایتلی کپلد، دومیش میگه لوزلی کپلد. سه همو کپل مطلب همو جوین کردن یا زو یا شیر کردن از میگه. In tightly coupled system, the processors share memory in clock. از memory که هست RAM است، از clock که هست the processor که همو clock است، اما شما که برشان system clock میگم وقت از او را شیر میکنه. In such kind of processors, multi-processor system communication takes place through the shared memory. memory را شیر میکنه و اینمی که هست وقت خود شیر memory شیر میکنه و اینمی کار صورت میگیره که امو تاسکا را شیر میکنه. و لوزلی کپل که هستا loosely coupled in a loosely coupled system the processors do not share memory و کلاک شیر نمیکنه. in each processor has هر پروسیسر که هست its own local memory. هر پروسیسر local memory داره، هر کامپیوتر local memory داره می باشه. and the processors communicate with each other through various communication lines, high speed buses. the buses of the ساده مثالی است که مثلا در tightly coupled یک می باشه کامپیوتر می باشه، در هر کامپیوتر یک چی می باشه پروسیسر می باشه در سرور و یک مموری می باشه، مثلا رم بسیار زیاد می باشه، امو رم شیر می باشه. در tightly coupled در loosely coupled یک نیست، در هر کامپیوتر مموری موجود است، رم موجود است. ای از طریق اینترنت کابل وصل است و این کامپیوتر که هست چی شیر میکنه؟ تاسک خود شیر میکنه. سه این loosely coupled و tightly coupled صرف فرقش نمی بود. دیگه است که reasons for building distributed system. چرا distributed system نیاز است که او جور شود؟ اولی است که resource sharing هدف چی است اینجا؟ resource sharing هدف است که رم شیر میشه، پروسیسور شیر میشه، بس شیر میشه. سر یک کامپیوتر شاید بود زیاد به سر یک کم او شیر میکنه امر دیگه کامپیوتر. اما ریسورسز که ایدل است او شیر میشه. دیگه computation speed up کار زود میشه. کار چی میشه؟ زود میشه. شما مثلا اگر بگوییم که یوتیوب که هست چقدر یوزرها ایرا اکسس میکنه، فکر بکنین که 20 یوزر در سیم تایم ایرا اکسس میکنه، یوتیوب ویدیو را اکسس میکنه و این ویدیو که 20 یوزر اکسس میکنه اگر یک کامپیوتر ریپلای برشان میده خب کمک سلو میشه. اگر مثلا اوج کامپیوتر 10 تا کامپیوتر باشه با او ریپلای میده با هر کامپیوتر دو دانه امو یوزر که ویدیو را اکسس میکنه روان میکنه. امو کمپیوتیشن سپید اپ زیاد میشه یا نمیشه؟ مطلب یہ است که اوجا ریسپانس که براتون میده سرور زیاد است، ریسپانس زود میده. لود شیر میشه سر یک کامپیوتر لود نمیاد. ریلایبیلیتی هدف است اگر یک سرور از بین میره یک کامپیوتر استاپ میشه کارش به دیگه کامپیوتر داده میشه. تاسک است او هالت نمیشه، مو اپریشن هالت نمیشه. کمیونیکیشن و طبیعی است که در بین خود کمیونیکیشن میکنه کار بسیار چی میشه؟ زود میشه. یعنی می ریزن است فار دیستریبیوتد چی که هستن پروسسینگ که هستن ریزنشان اینمی هست. این لکچر خلاص شد و بخیر لکچر بعدی رو شروع میکنیم. این چیزای بسیار ساده است، به خاطر زوم هم کمی زود براتون تدریس کردیم. این بسیار زیاد ساده است. خب سپولینگ چی رو میگه؟ سپولینگ stand for simultaneous peripheral operations online. سیاسا اصلا چی است؟ یک کامپیوتر داکومنت و تاسک ساده براتون میگیم. وقتی که شما میخواین که یک پرینتر است، پرینتر که هست شما دیتا رو چی میکنین؟ اوراق پرینت میکنین. مثلا 20 تا اوراق است. نیم 20 تا اوراق از کامپیوتر که شما پرینت میزنید با پرینتر میره یا نمیره؟ با پرینتر خودشان یک مموری داره. آیا اول اوجا که هست یعنی 20 تا پیج پشت یک اول میره، بعد دوم پیج، سوم، چهارم و پنجم اوجا میره، بس از چی میشه؟ او پرینت میشه. یک قسم شما میخواین اینمی که اوجا میره و اوجا که هست با یکی استاد میشه، نمیره میگه سپولینگ. اوجا که با یکی استاد میشه و یک با یک پرینت میشه. یا گام شما اگه مثلا 20 ورق شما دو کاپیش میکشین 40 ورق میشه. بازوجا پرینتر براتون چی میته؟ پرینتر براتون که هست شما که پرینت میکنین یک کاپشن برای شما میگه براتون که آیا شما چی میخواین؟ شما میخواین که اول ورق دو دفعه پرینت شود، بعد دوم ورق دو دفعه پرینت شود، یا یک قسم شود که کلی ورق یک دفعه پرینت شود، دوم کاپی پس از سر شروع شود. اینمی که وجود در پرینتر ذخیره میشه، اینا چی میگه؟ سپولینگ برشان میگه. خلاص دیگه این چیز نیست. سیاسا شما اینو ببینید.
وقتی که شما با پرینتر با پراپرتیزش برین، پرینتر که میزنی شما با پراپرتیزش که برین در ادوانس اینجا ببینید شما spool print document so program finishes printing faster. اینجا دو آپشن است. start printing after last page is spooled. spool mean مطلب که اینجا د کیو بیا د کیو start شوه. مثلا 20 پیجز اخیری پیجن که با پرینتر برسه اوجه د مموری پرینتر ذخیره شوه، پس از پرینتینگ شروع میشه. در این وقت شما کامپیوتر تان خاموش بکنید، پرینتر که اصلا برق باشه او براتان پرینت میکنه. یکی است. دومی است که start printing immediately. مطلب از این است که پیج که می اسپول نکو، پیج اول که آمد او را پرینت کو، پیج دوم که آمد پرینت کو. در این صورت اگر کامپیوتر تان خاموش شد و پرینتر اگر خاموش نباشه، اما چقدر پیجا که پرینت شده او پرینت میشه، دیگه پرینت نمیشه، به خاطر اینکه اوجه ذخیره نشده، اسپول نشده. فرقشان صرف است. این کار کی میکنه؟ این اپراتینگ سیستم میکنه. اپراتینگ سیستم کامپیوتر و اپراتینگ سیستم چی که هست از پرینتر. در پرینتر هم که هست سافتور کار میکنه. شما حال دیجیتال پرینتر را میبینید، از طریق اسکرین شما او را کنترل میکنید. صحیح است؟ اوکی. بفرینگ. A buffer is a data area shared by hardware devices or program processes that operate at a different speeds or with a different set of priorities. The buffer allows each device or process to operate without being held up by other. اصلا buffer ایره میگن وقتی که shared memory می باشه. در این که هست مثلا یکی است او را buffer میگن و هر پروگرام اوجا که هست buffer میشه. مثلا شما از اینترنت یگان ویدیو دانلود میکنید، یگان وقت که سلو میشه، یک قسم شما میگی اینترنت ضعیف است، اما اینترنت که ضعیف باشه اینجا اصلا بفر نشده، دانلود نشده در شیری را. وقتی که دانلود شده در شیری را پس زو براتون پلی میشه. و بفر که هست یک شیرد ایریا هست که با دیوایس هست چی میشه داده میشه داریم. دیگه ریال تایم سیستم است. ریال تایم سیستم رو میگه این خوب بسیار ساده است که در ریال ایونت براتون ریسپانس بده. صحیح است؟ دی باید کدام تأخیری نباشه در ریال ایونت. Real-time system monitor, analyze and control real-world events as they occur. A real-time system is used as a control device. control devices. Elements of real-time system include data gathering, data migra from an external environment, analyze data as required by the application in the control system, in the control output that respond to the external environment. Normally, a monitoring component coordinates all the elements so that a real-time response can be maintained. So typically real-time response ranges from 1 millisecond to 1 minute. For real-time system چی میگه؟ real-time system میگه که at a specific interval you need a response. شما در یک specific interval با یک response ضرورت داریم. مثلا الارم است و الارم که هست با دالیزا مثلا نصب است. الارم یک قسم است که خدا نخواسته یک جای آتش میگیره و دود جور میشه که نمی الارم باید جنریت شوه. علیسته کنی ای را میگه ریال تایم سیستم. در یک خاص انتروال حتما باید آوتپوت بده. ادروایز اگر زو انتروال خطا خود بس آوتپوت نیاز نیست. مثلا خدا نخواسته یک جای کلی که هست او در بگیره پس که هست اوجا خود ما الارم پس تو چی برای من نیاز است که برای ما بیاید. یا مثلا شما در اسپتال اگر دیدین امو چی برشان میگن هارت ریت که براتن امو دیوایس که هست مدیکال دیوایس که برای شما امو ضربان قلب و او براتن نشان میده آن د اسپات. یک مریض که بسیار در حالت امرجنسی می باشه و زور اگر شما میبینین اگر در نوین خود شما دیدین که امو جا یک گراف میره. امو گراف سے کن ریل ایونت است. فعلا که قلب امو مریضه در کدام حالت است، آیا امو بلد پمپ میکنه یا نمیکنه، امو جا که هست براتان چی هست رزلت میده. این میگه ریال تایم سیستم. برای که کد نوشته میشه، این کد یک قسم کد است در اپراتینگ سیستم که باید امو اسپسیفیک اینتروال براتان چی داده شوه، ریسپانس داده شوه، ریزلت داده اوتپوت داده شوه. ادروایز پس از کار نیست. یا مثلا ما شما در کامپیوتر کار میکنیم، یگان وقت همو بیتری که هست بیتری لو میشه. سعی کنید شما که هر کار میکنید، شما موزیک میشنوید، شما که هست مطالعه میکنید، شما گیم میکنید، شما اینترنت هر چیز که میکنید، اگر بیتری لپتاپ کامپیوتر تان سلو شد اتوماتیکلی براتون یک مسیج میده یا نمیده از 15% یا 10%. این که هر کار شما میکنید در این وقت باید برای شما مسیج داده شود تا که شما چارجر را پلاگ این کنید. همین قسم در موبایل ما می چیزا هست. این را میگه ریل تایم سیستم که در ریل تایم برای شما یک چی نیاز است. یک مثال دیگه است که مثلا ما شما در موتور هستیم اونجا ایربگ است.
خدا نخواسته در یک وقت که اکسیدنت میشه دمو سعی کنین در یک سکند از یک سکند کم وقت موتور که هست او اکسیدنت میکنه و که اکسیدنت میکنه باید انمو ایربگ که هست ایچی شوه و ایلا شوه که انمی در فرنٹ سیٹ که مردم هست اونا را که هست اونا را مطلب یست که از تلفات یا اونا را حفاظتش بکنه یعنی میشه که در ریال تایمز اگر یک سکند بعد انمی ایربگ که هست ای بلاست بکنه ایجا باز فایده نداره کدام این میگه ریال تایم سیستم و این که هست این اپراتینگ سیستم چی میشه کنترل میشه صحیح است اوکی بوتینگ مکانیزم شما اپراتینگ سیستم که هست کمی در اینترنت سرچ بکنید که بوتینگ چی رقم میشه مطلب وقتی که اپراتینگ سیستم شما روشن میکنین امو پاور آن سلف تستینگ که هست او اپراتینگ سیستم از کدام جای دانلود میشه این یک هومورک شما است اسامی نیست هومورک است شما صرف سرچ کنین که بوتینگ مکانیزم اف اپراتینگ سیستم این چی رقم میشه صحیح است بسیار ساده هست نو ما شما کمی طرفی تکنیک میریم که در اپراتینگ سیستم چیزایی که بسیار تکنیکال است طرف ازو میریم پروسس این کمیونیکیشن پروسس چی است کمیونیکیشن چی است سعی کنین ما براتون میگفتیم که یک پروگرام لود شوه پس شاید ما نام پروگرام نگیریم ما شاید پروسس بگیم براتون ولی فرق بین پروسس و پروگرام بسیار زیاد فرق است ولی ببینید شما اینجا an operating system executes a variety of programs بسیار زیاد پروگرامایی رو چی میکنه رن میکنه مثلا فوتوشاپ یک پروگرام است ورد یک پروگرام است شما که میدیا پلایر اپلای میکنین یک ویدیو است یک پروگرام است هر چیز که شما یک منتها این پروگرام باز چندین تا میلیون پروسسز میباشه حالا ببین شما پروسس چی نمیگه a program in execution is called process خلاص وقتی که پروگرام در اکزیکیوشن باشه در حالت رن باشه شما او را میتونی که پروسس بگوین otherwise پروسس نیست process execution must progress in a sequential fashion مطلب این هسته ورد که هسته او اگر مثلا در حالت رن نباشه در ریستارت می باشه در ریستارت او پروگرام هست سه هسته ممتا ای پروسس نیست اگر مثلا کدام پروگرام شما رن کنین اوپن شد نو this become a process این باز پروسس که در رم در پروسسر برا سه هسته در یک پروگرام که هسته میلیونز پروسسز می باشه در یک سینگل پروگرام کل پروگرام پر نمیشه از این چندین تا پروسس رن میشه مثلا اپراتینگ سیستم شما چی فکر میکنید مکمل اپراتینگ سیستم رن میشه نه سیکنید سایز اپراتینگ سیستم که هست 2 GB 3 GB سایز اپراتینگ سیستم است و سایز کامپیوتر پیش که ما شما یوز میکردیم در دسکتاپ کامپیوتر علم لیپتاپ کامپیوتر شاید یگان تا باشه 2 GB ریم می بود 1 GB ریم بود یا 512 ام بی ریم بود در وقت ما که ما کامپیوتر رو یوز میکردیم امو دوال کور یا پنتیم 1 بود در وقت پنتیم 1 که ما یوز میکردیم 200 معلوم یاد داریم 512 ام بی ریم بود و 256 ام بی ریم ما یوز کردیم در وقت کامپیوتر بسیار سلو کامپیوتر بود آره سیکورین اپراتینگ سیستم در وقت که هست تقریبا 5 GB بود امو 98 اپراتینگ سیستم یوز میشه کدام اپراتینگ سیستم 98 اپراتینگ سیستم ما یوز کردیم و از اینکه باز XP آمد که بسیار مردم خوش بود که الان XP هسته علی چی رقم امکان داره که 5 GB اپراتینگ سیستم در 512 یا 226 رم که هسته ای چی شوه ای لود شوه این امکان نداره و شما این رو میفهمین که هر پروگرام که اوپن می باشه در کدام جا می باشه در رم می باشه در این حالت آن شما کنسپتان کم کلیل میشه که مکمل پروگرام از هارد دیسک بر رم لود نمیشه کم حسات از لود میشه که اون حسات ما شما پروسسز میگیم یک چندین تا پروسسی از اپراتینگ سیستم لود میشه بر رم حالا که اصلا مکمل اپراتینگ سیستم در رم لود نمیشه چندین تا پروسسی از او اپراتینگ از او پروگرام لود میشه یعنی می پروگرام مکمل پروگرامش در او پروگرام باز میلیونز پروسسز اما پروسس که نیاز است او لود میشه مثلا شما گیم IGI بسیار مشهور بود در وقتای ما یا نید فار سپید بسیار مشهور بود هر خود گیم بسیار زیاد آمده این گیما که رن میکنین شما چی فکر میکنین مکمل گیم لود میشه در وقت سایز IGI تقریبا 2 GB بود 2 GB که است در این که است در 512 1 GB ریم در وقت کفایت میکنه این لود میشه نمیشه ممتا امو سین که شما پلی میکنین امو کودش لود میشه مثلا چندین لیول بوده کلی لیول ها نیاز نیست که لود شوه الان نمیره پروسسز میگه صحیح است
باز پروسس که هست چندین تا اینجا براتون میگه که پروسس در سیکونشل ادر چی میشه رن میشه و پروسس ها خودشان که هست هر پروسس ای که هست چی داره consist of these اگر بگوییم portion says a process consists of اول the process code is text is the process data section is stack is heap is environment is CPU status program counter که در کدام CPU والا یوز میکنه یا نمیکنه process control by PCB انشالله میخوانیم چی را میگه این کلش در یک پروسس میباشه خود در پروگرام نه در یک پروسس بعضی چیزا میباشه شما در دیتا استراکچر خواندین که دیتا سیکشن چی را میگه کد چی را میگه stack چی را میگه هیپ چی را میگه environment variable کدام است و CPU state که است انشالله این را خود پیش میریم بعضی را میخوانیم و PCB ما براتون میگیم اصلا در یک پروسس هم بس اینقدر حالت چی میباشه پرشنا میباشه پروگرام خب بانین که یک پروگرام چندین تا پروسس میشه باز یک پروسس در ذات خود که است اینمی سیکشن داره سیس اوکی let's go ahead ما شما دو قسم پروسس داریم سیاسا چند قسم پروسس دو قسم پروسس است یک CPU in IO bound processes از این مطلب چی است IO bound process spends more time doing IO than computation many short CPU bursts اینجا ببینید مطلب این است که پروسسر می باشه که او آیو زیاد استفاده اینپوت آوتپوت دیوایس زیاد استفاده میکنه مثلا اسکرین زیاد استفاده میکنه یا از کیبورد زیاد استفاده میشه یا از ماوس زیاد استفاده میشه کنین از اینجا شروع شما ایره ببینین شما از اینجا شروع تا این میشه که از چقدر وقت که از ای چی استفاده میکنه ای که از آیو از استفاده میشه سی پی یو در وقت که از ایدل است پس کمی سی پی یو یوز میکنه باز بسیار زیاد که از چی استفاده میکنه از آیو استفاده میکنه و بس که است یک وقت میگه بس سه است یک پورشن میگه و پس سی پی یوز میکنه اما پروسسر که از اینپوت آوتپوت دیوایس زیاد استفاده میکنه ایره میگه آیو باوند پروسسز و او پروسسر که از سی پی یو زیاد استفاده میکنه ایره میگه سی پی یو باوند پروسسز spends more time doing computations few very long CPU bursts سه است سی پی یو که است بسیار زیاد از استفاده میکنه و از آیو کم میکنه اینو میبینید شما این سی پی یو باوند پروسس است یک از زیاد سی پی یو کم آیو باز سی پی یو یک مثال اگه ما براتون بگم شما مثلا یک میلیونز ریکارد دارین در کامپیوتر و شما میخواین که مثلا دایی که است شما یک ریکارد سرچ کنین سه است شما چی رو سرچ کنین دایی یک ریکارد مثلا به نام چی که است اگه بگویم ولی یا ابوبکر یک نام است این شما سرچ میکنین یعنی علی ابوبکر که شما سرچ میکنید در میلیونز ریکارد که علی سرچ میشه در اسکرین براتون زود دیسپلی نمیشه منتها اوج سی پی یو بسیار زیاد مصروف است که این نام پیدا بکنه اینو چی میگه سی پی یو باوند پروسس و آیو باوند پروسس است که شما یک مثلا شما کلیک کردین و یک ایمیج اوپن کردین ایمیج که اوپن کردین شما دیدین که ایمیج در اسکرین که است در می اسکرین آوتپوت دیوایس است یعنی علی سی پی یو هیچ کار نمیکنه یعنی می ایمیج در اسکرین براتون میاد که یعنی فعلا اینمی سلاید که در روبروی ما اوپن است این آیو باوند پروسس است بخاطر سی پی یو هیچ کار نمیکنه این برای ما ریزلت روان کرد و اسکرین ریزلت دیسپلی است و اسکرین یک آوتپوت دیوایس است که این را کنزیوم میکنه صحیح است اوکی امروز در این لکچر می قدر بس بخیر در لکچر بعدی باز ما شما پروسس استیتس که بسیار اهم لکچر است این را میخوانیم که پروسس استیت چندین تا استیت داره و هر استیت چی کار میکنه صحیح است بخیر هر چی سوال بود میشه که شما پسند بتونید ویدیو چندین نفر ببینید انشاءالله درس امروز کمی و بخاطر تیز رفتیم که ساده است بسیار ساده است السلام علیکم و رحمت الله و برکاته